ای محبوب دلهای مایان حضرت مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. شوم قربان آن مهر و وفای تو ای مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. خاکی پاهایت سرمه چشمان کنم مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. ای محبوب دلهای مایان حضرت مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. ای گوهر ناپیدای ما حضرت مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. ای اخلاق دلربای تو مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. ای محبوب دلهای مایان حضرت مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر. فرمایش قاری عبدالباسط رحمی جانان، به یاد مادر بریان حافظ رحمی جانان. صد بوسه زنم خاک قدم های تو مادر، گل حضرت مادر، جان حضرت مادر، جان حضرت مادر.
ای محبوب دلهای مایان حضرت مادر گل حضرت مادر جان حضرت مادر جان حضرت مادر منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر گل حضرت مادر جان حضرت مادر جان حضرت مادر منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر گل حضرت مادر جان حضرت مادر جان حضرت مادر منوی صد و سرایت در وصف تو ای مادر در وصف تو ای مادر در وصف تو ای مادر نوری صاحب سمنگانی با دو چشم پر از اشک مادر جانم ای مادر مادر جانم ای مادر مادر جانم ای مادر ای محبوب دلهای مایان حضرت مادر گل حضرت مادر جان حضرت مادر جان حضرت مادر منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر گل حضرت مادر جان حضرت مادر جان حضرت مادر منی نوری به حسرت دیدارت مردم مادر گل حضرت مادر جان حضرت مادر جان حضرت مادر شنوندگان عزیز و محترم این ترانه زیبا و دلنشین به وصف مادر جان خوانده و سروده شد به فرمایش و درخواست قاری صاحب عبدالباسط رحیمی به شاعری و به آواز حافظ نوری صاحب سمنگانی. شماره ارتباط با ما 0729 65 2004 و 0729 37 90 18. تهیه و تنظیم القاری زاده اسلامی استودیو، آدرس ولایت بلخ.